ای خردمند عاقل و دانا، قصه موشلی تو برخوانا. آقا بدو بیا قصه جدید داریم. قصه موش و گربه گشت کهن، بشنو از موش این زمانه سخن. بله، موشکی بود ساکن تهران، یعنی یه موش واقعی. موشکی بود ساکن تهران، توی سوراخ‌های تنگ و نهان. دعوتی کرده بود از یاران، که به سوراخ من شوید مهمان. لیک ناگه درون لانه نهان، دید شیخی خزیده بس نالان. آقا این موش که بسیار حیوان هوشیاری هست، تا نگاه کردید این نابکار صیدلیه. صیدلی رو شناخت، گفت اینجا چه میکنی ملا؟ چه کسی داد به شخص تو ویزا؟ این سوراخ موش بنده یک ویلاست، تازه سرقفلیش بسی بالاست. ما که از گربه ها هراسانیم، در درون سوراخ خود مانیم. جنگ حالا تمام شد، تو چرا خوش نمودی به بیت ماجرا؟ آقا صیدلی اینو که شنید به ناگه افتاد به گریه. حالا زار نزن که زار بزن. خصم تو گربه ایست حضرت موش، خصم من ملتی بود پرجوش. در پیم ملتی خروشانند، تا بگیرند و کار من سازند. آقا ناگهان یکی از مهمانان موش رسید و گفت توی اینستاگرام عکس این سوراخ موش رو انداختن و نوشتن رد صیدلی پیدا شد. آقا اینو که شنید، شیخ از ترس قالب توی کرد و گفت چه کسی گفته بنده صیدلیم؟ بنویسید بنده موشلیم. عزت زیاد و ایام بکار.